اگه برات جالبه بدونی هزینه یک ماه زندگی توی ترکیه چقدر میشه، تا آخر این ویدیو رو ببین. هزینه ها شامل اجاره خونه، انرژی، خوراک، پوشاک، بنزین یا حالا همون هزینه که بابت حمل و نقل باید پرداخت کنید در نظر میگیرم. بالاخره هزینه اجاره توی ترکیه چقدره؟ اول از همه بگم که من دارم در مورد ازمیر نظرمو میگم و اطلاعاتی در مورد بقیه شهرها ندارم. خب شما حداقل باید ماهیانه 15,000 لیر برای اجارتون در نظر بگیرید. تبصره‌هاشو در نظر نمیرم که بعضیا ممکنه هم خونه داشته باشن، دانشجو باشن، 3-4 نفر با هم زندگی کنن، یا اینکه با توجه به روحیاتتون محله‌های متفاوتی برید. اما ازمیر چون هزینه اجاره خونه خیلی گرونه، اینجوری نیست که مثلا شما الان توی این محله 20,000 تا اجاره بدید، برید یه محله دیگه 8,000 تا بدید. نه، مثلا یه محله دیگه یا یکم دورتر مثلا چه میدونم باید 15,000 تا بدید، نه 14,000 تا بدید. پس این قیمت رو در نظر داشته باشید. بعد از اون بیشترین هزینه که شما پرداخت می‌کنید بابت انرژی در مقایسه با ایران. اگه بخوام بگم، خب انرژی منظورم همون آب و برق و گاز، اینترنت خونه و قبض موبایله که شما ماهانه بین 3 تا 3,500 در نظر باید بگیرید که این سالانه هی تغییر می‌کنه، بیشتر میشه. خب باز اینم متفاوته، ولی شما حداقل 3,000 تا رو در نظر بگیرید. چرا؟ چون توی تابستون اوج گرما توی ازمیر خب مصرف کولر زیاده و توی زمستون هم توی اوج سرما که حدوداً 40 روزه مصرف وسایل گرمایشی زیاده و اونجا قبضا زیاد میشه. مثلا ما خودمون دقیقاً حدوداً 40 روز پیش که خیلی هوا سرد بود 1200 لیتر هزینه گرمایشمون اومد. ما چون تو نالیدر زندگی میکنیم و گرمایش ما گاز طبیعی نیست، آب گرم ژئوترماله، اون هزینه جدا میاد که 1200 لیتر فقط بابت اون هزینه کردیم. حدوداً 350 لیتر آبمون رو پرداخت کردیم. ماهانه 2 نفرمون 190 لیتر بابت قبضامون میدیم. ماهی 320 یا 30 لیتر هزینه اینترنتمون میدیم. ما اینجا واسه مصرف گازمون یعنی پخت و پزمون از کپسول استفاده می‌کنیم که معمولاً 4 ماه یه بار میگیریم، چون هم من هم آرمین سر کارمون غذا داریم. اونقدر فقط شب تا شب از گاز استفاده می‌کنیم که آخرین بار که گرفتیم 600 لیتر بود. قطعاً الان خب خیلی گرون‌تر شده. پس شما حداقل 3,000 لیتر بابت هزینه انرژی در نظر بگیرید. هزینه بعدی میشه هزینه خورد و خوراک هفتگیتون، یعنی میوه، سبزیجات، روغن، نمیدونم مثلا چیزای اینطوری، تنقلات، خریدایی که روزانه آدم میکنه که اونو باید حداقل هفته 1000 لیتر در نظر بگیرید. چون که من حالت نرمال رو در نظر میگیرم. اون کسایی هستن که شاید انقدر خرید نکنن، انقدر نخورن، ولی حالت نرمال هفته 1000 لیتر در نظر بگیرید. البته من گوشت رو حساب نمی کنم، ولی اگه بخوام بهتون بگم تقریبا ماهی 1000 لیتر، تقریبا ماهی 1000 لیتر هم واسه گوشت در نظر بگیره. حالا ممکنه چرخی باشه، ممکنه مرغ باشه، ممکنه ماهی باشه. پس هفته 1000 لیتر برای هزینه خورد و خوراک که در ماه میشه 4000 لیتر، ولی من دارم واسه 2 نفر در نظر میگیرم. حالا تعداد بیشتر بشه خب متفاوته، حالا خودتون میتونید حساب کتاب کنید، چون همش اطلاعات کلیه. ماهی 1000 لیتر هزینه گوشت در نظر بگیرید. گوشت فقط گوشت قرمز نمیگم، یعنی گوشت، مرغ، ماهی 1000 لیتر اونطوری در نظر بگیرید، یعنی ماهی 5000 لیتر. خب تا الان شد 15,000 تا اجاره، 5 تا خورد و خوراک 20 تا، 3 تا انرژی 23 تا. هزینه پوشاک و چون کام خیلی متفاوت، خیلی سلیقه‌ای، واقعا نمیتونم توی این هزینه ها حسابش کنم، یعنی اون بهتر خودتون در نظر بگیرید. ولی الان رنج پوشاک مثلا بخوام یه اطلاعات کلی بهتون بگم، مثلا تیشرت رو حدوداً 300 لیتر در نظر بگیرید، شلوار رو مثلا حداقل 700 لیتر 800 لیتر در نظر بگیرید. مثلا یه پوشاک معمولی که بخواید بگیرید اونم جدا. حالا توی این هزینه ها من رستوران و تفریحات رو حساب نکردم. الان توی
الان رستوران که بخواید برید، یعنی بیرون از خونه بخواید غذا بخورید، نفری 300 لیر در نظر بگیرید. حالا این کم و زیاد میشه ولی 300 لیر حدوداً. حالا هستن جاهایی که ارزون ترم میشه ولی من نرمال رو در نظر میگیرم. حالا توی ما شما ممکنه مثلا خدای نکرده یه دکتر بخواید برید، اون هزینهش جدا میشه، مهمونی بخواید بدید، یه کادویی بخواید بخرید، این هزینه‌ای که شما ماهانه باش برخورد میکنید. هزینه بنزین هم که بخوام بگم، چون حالا وسیله نقلیه ها متفاوته، الان در حال حاضر بنزین لیتری 44 لیره که اونم خودتون میتونید حساب کنید با توجه به مصرفی که دارید. اگه بخواید از وسیله عمومی استفاده کنید که توی ازمیر استفاده از وسیله عمومی خیلی راحته، شما در طول روز به فرض اینکه یک بار با یه ترانسفر برید محل کارتون، البته همیشه یه ترانسفر بیشتر میشه ولی حالا من اونجوری در نظر میگیرم، یه بار برید یه بار برگردید، روزانه بین 30 تا 50 لیر در نظر بگیرید. یعنی اگه شما 20 روز کار کنید و 50 لیر روزانه هزینه رفت و آمدتون بشه، تقریبا 1000 لیر هم هزینه رفت و آمد میشه که 1000 لیر بیشتر میشه بخاطر شما بیشتر از 20 روز در ماه کار میکنید و اکثر مسیرها هم بیشتر از یه ترانسفر، یعنی شما ممکنه 2 بار کارت بزنید. خب الان بخوام یه جمع‌بندی کلی کنم، 15000 تا اجاره شد، 3000 تا حداقل انرژی شد، 5000 تا هزینه خورد و خوراک ماهانه شد که تا الان شد 23 تا. گفتم حداقل 1000 تا هم هزینه رفت و آمدتون واسه یک نفر، البته 24000 تا که اگه این بشه 2 نفر، یعنی شما نفری 1000 تا بخواید بگید 2 نفر میشه 2000 تا، یعنی ماهی میشه 25 تا. پس حداقل هزینه زندگی توی ترکیه برای 2 نفر بین 25 تا 30000 تا، یعنی اصلا امکان نداره زیر 25000 تا بشه. یعنی چون بالاخره یه سری چیزا قیمتش مشخص، یعنی بنزین 44 لیره یا مثلا حمل و نقل که شما کارت می‌ذارید مثلا 14 لیره ازتون 13 خورده 14 لیره ازتون کم می‌کنید مشخصه، یا مثلا اجاره مشخصه. اینا چیزایی نیست که من مثلا خودم بگم، اینا چیزاییه که مشخصه و واقعا کسایی که اینجا زندگی می‌کنن اگه دارید ویدیو رو می‌بینید شما بیاین نظرتون رو بدید که واسه 2 نفر ماهانه 25 تا 30000 لیر شما احتیاج دارید که بتونید یه زندگی معمولی توی ترکیه داشته باشید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه، امیدوارم واقعا تونسته باشم به سوالاتتون در مورد هزینه ها جواب بدم. اگه سوالی در این مورد داشتید حتما برام کامنت بذارید و نظراتتون رو با بقیه به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.